به HDCLIPER دوست داشتنی. امروز میخوام بهتون یاد بدم برنامه فتوشاپ رو وارد گوشیتون کنید. اول اصلا ویدیو لایک کنید چون به من انرژی میدین. ویدیو رو سیو کنید چون میدونم بعدا دنبالش میگردید. برای این کار ما باید وارد به مرورگر گوشی میشیم و بنویسیم فتوپی. بعد وارد وبسایت فتوپی بشیم. وقتی که با این محیط مواجه شدید می‌بینید که محیط تقریبا مثل برنامه فتوشاپه و هیچ فرقی با اون نداره و تمامی ابزارهای فتوشاپ داخل این سایت هست. برای اینکه ما دسترسیمون به این سایت راحت‌تر شه و روی سه نقطه مرورگرمون ضربه بزنیم و اینستال اپ رو بزنیم و روی اینستال کلیک کنیم. حالا وقتی که وارد هوم پیج گوشیتون بشین میبینید که یه آیکون درست شده به نام فتوپی و از این قسمت میتونید به راحتی به برنامه فتوپی وارد شید. ممنون که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.